دوست داری بدونی این ویدیو چطوری ادیت شده؟ ممنون میشم که این ویدیو رو لایک کنی و سیو کنی، چون مطمئنا بعدا به درت میخوره. برو تو پریمیر، ویدیو رو تو تایملاین اضافه کن، اینجا کلیک راست کن روی نیو آیتم و بعدش ادجاستمنت لایر کلیک کن. ادجاستمنت لایر رو بیار تو ویدیو اصلی تا انتهای ویدیو ببرش و بعد قسمت افکت بنویس دایرکت، افکت دایرکشن بلور رو بیاره، اون رو اضافه کن رو ادجاستمنت لایر و بعد اینجا تو قسمت بلور لنث مقدارش رو بذار روی سی. می‌بینی که ویدیو حالت مات گرفته. حالا چیکار می‌کنی؟ با استفاده از کلید کیبورد دونه دونه و فریم میم جلو و اما قبلش روی سی کلیک می‌کنیم تا ابزار کات رو برامون بیاره، یا اینکه از این قسمت روی این بخش کلیک می‌کنیم. حالا این قسمت رو می‌کشیم تا کمی تایملاین زوم بشه. یه پله می‌ریم اینور کلیک می‌کنیم تا کات بشه. این روند رو چند بار ادامه میدیم. حالا دوباره روی وی کلیک می‌کنیم تا برگردیم به حالت موس. ادامهش رو دیلیت می‌کنیم و از این قسمت میایم یکی در میون افکت رو حذف می‌کنیم. حالا میایم تو تایملاینمون و حالا میگردیم ببینیم کدوم قسمت از آهنگ بیس خوبی داره. برای اینکه کارمون رو راحت‌تر کنیم و نشونه گذاری کنیم، کافیه روی کیبورد دکمه ام رو سر هر ضربه باس کلیک کنید تا جایش رو دقیق به اون نشون بده. بریم ببینیم. دو قسمت از بیس مشخص شد. اون سه تا افکتی که درست کردیم میبریم سمت مارکرامون و میبینیم که خیلی اتوماتیک رو اون قسمت به اون نشون میده. بریم چک کنیم. خیلی عالی. حالا فقط کافیه برای قسمت بیس دوم روی سه تا فایل بکشین، روی آلت نگه دارین و خیلی راحت درگش کنین به این سمت. حالا میتونیم بهش یه افکت نور هم اضافه کنیم تا یه جورایی ماشین برامون نور بالا بزنه. مجدد از بخش افکت خارج میشیم و ادجاستمنت لایر رو اضافه میکنیم. این ادجاستمنت خام رو میاریم اینجا و دقیقاً زیر این مارکر قرار میدیم. میایم تو قسمت افکت، لایت رو سرچ میکنیم، از ویدیو افکت ادجاست لایتنینگ افکت رو روی ادجاستمنت لایر رو اضافه میکنیم. حالا فقط کافیه خیلی راحت بریم اول ویدیو و از این قسمت و این قسمت رو روش کلیک میکنیم تا یک کیفریم برامون اضافه کنه. ابتدا عدد روی 100 قرار میدیم، یه دونه کلیک راست دقیقاً با این فریم با قسمتی که خالی داریم هماهنگ بشه. اینجا دوباره روی ریست میزنیم، دوباره یه پله جلوتر روی 100، یه پله جلوتر روی 20 و همین روند رو تا آخر ادامه میدیم. روی کیفرمامون میگیریم و اونا رو ایزی این میکنیم تا اینجا میتونیم کات کنیم و دیلیت کنیم و خیلی راحت مثل اون حالت قبلی آلت نگه میداریم و میاریم اینجا و بوم، به همین راحتی. ممنون که تا اینجا ویدیو همراه من بودی. لایک و سیو و کامنت یادت نره. دمت گرم. در قسمت بعد تو افتر افکت بهت آموزش میدم که چطوری این افکت رو انجام بدیم. میبینمت.